درود وقت بخیر. یکی از سوالاتی که از ما شده بود در رابطه با چگونگی مراقبت پوست در خانم‌هایی هستش که دچار یائسگی میشن. خب یائسگی اتفاقی که میفته اینه که در واقع استروژن کم میشه و باعث میشه که قدرت پوست در حفظ رطوبت کم بشه و در واقع پوست به سمت خشکی و چین و چروک پیش میره. حالا چه کاری میشه کرد که در واقع این روند رو کنتر بکنیم و یا باعث بشیم که اوضاع بهتر بشه؟ یکی از بهترین کارهایی که میتونیم انجام بدیم این هستش که در واقع ما سعی بکنیم که با استفاده از محصولاتی این رطوبت پوست رو برگردونیم. ترکیباتی که حاوی سرامیدها، اسید هیالورونیک اسید هستن یا ترکیبات ویتامین سی موضعی، ترکیباتی هستن که خیلی کمک به این قضیه میکنن و همچنین ترکیباتی که حاوی رتینول و ترتینوئید هستن. البته که خیلی مهمه که این ترکیبات حتما زیر نظر پزشک استفاده بشه و بدون در واقع تجویز پزشک استفاده از اونها میتونه که برای بعضی پوست‌ها حتی آلرژن باشه. یکی دیگه از کارهایی که میشه انجام داد استفاده از ترکیبات مغذی هست که حالا ترکیبات تغذیه‌ای که به تولید استروژن در پوست کمک میکنه و در بدن کمک میکنه که اثرات خوب روی پوست رو هم خواهد داشت. اونا چیا هستن؟ مثل فیتواستروژن ها که مثل سویا، تخم کتان یا در واقع شبدر قرمز ترکیباتی هست که حاوی فیتواستروژن ها هستن. همچنین یه سری از در واقع مقالات هستش که نقش هورمون ریپلیسمنت تراپی رو در واقع تاکید میکنه برای این قضیه که میتونیم با استفاده از اون جایگزین‌های هورمونی اوضاع استروژن بدن رو در واقع بهتر بکنیم، که البته اون هم حتما باید با نظر متخصص مربوطه باشه و بدون نسخه و تجویز پزشک انجام نشه. یکی دیگه از کارهایی که برای بهبود چین و چروک و رطوبت پوست میشه انجام داد استفاده از ترکیبات لیزری که رسرفیسینگ انجام میدن، از جمله CO2 لیزرها، اربیوم ها، حتی مزونیدلینگ اگر که با PRP یا اگزوزون ها ترکیب بشه و یا در واقع RF نیدلینگ هایی که میتونه کمک بکنه به بهبود رطوبت پوست در این زمینه خیلی مفید هستن. پس در واقع ما یک کاتگوری از مراقبت‌های روتین روزمره همراه با در واقع لیزرها و RF و مزونیدلین و همچنین استفاده از ترکیبات مغذی و تغذیه مناسب میتونیم که داشته باشیم برای بهبود شرایط فردی که دچار یائسگی شده.